داستان زیبا و شنیدنی خالش هر ساله از استاد عباس پهلوان با هم میشنویم. عنتره گربه ماما بزرگم با منیر خانم همسایمون تو زاد و ولد کردن با هم دیگه کورس گذاشته بودن. عنتره از اون ماده گربه های براق و خوش هیکل و خوش کرکی بود که خیر و فی ما وقع. هیچ گربه نری را که در طلب وصل حضرت علی آمده بود بی نصیب نمیذاشت. به محض اینکه گربه نر برای هواخوری روی هره و کلاغ‌پر حیات پیداش میشد از آن بالا چشمش میافتاد به تن و بدن گوشتالوی عنتره دیوارگیر میشد و یک دل نه 100 دل میرفت تو کوک عنتره. و آن وقت مثل جوانهای برومندی که در شیوه عاشقی مشق و درس خواندند و در بیابان هجر گیوه پاره کردند و تن و بدنشان آش و لاش شده، گردنش رو کج میکرد و فی‌الواقع ناله شورانگیزی در مذمت هجر و سختی روزگار و شیرینی دوران وصل و اینکه دنیا محل گذران است و به این بدبختی ها نمیارزد سر میداد. اینجور مواقع عنتره حالت مخصوصی پیدا میکرد. تا که بوی چرب و چیلی گربه نر علل خصوص که جوان عاشق و پرشور هم از آب در بیاید به دماغش میخورد، خوشخوشانش میشد. آن وقت با وجودی که یک دم تسبیح رنگ به رنگ بچه گربه زیر دست و پاش ونگ ونگ میکردند یهو هوا ورش میداشت و خودش این درون تر میزد و یک دفعه از توی صندوقخانه هشتی قیبش میزد و گم و گور میشد و بعد پیف و پوفش از بالای پشت بوم میآمد و چندی نمیگذشت که تردماغ و مست و ملنگ سر کلش پیدا میشد و کنار دیوار تلو تلو میخورد و میرفت طرف صندوقخانه. آن وقت آن نره گربه سمج روی هره که به فیضی رسیده بود و به طور رهگذری به عشقی رسیده بود، روی هره خمیازه‌ای بکشید و زبان قرمزش رو روی لباش بیچرخوند و با اشتیاق تن و بدن خودش رو که چند لحظه پیش با بدن یک گربه ماده قاطی شده بود میلیسید. این از کیف عنتره و اما امان از دست منیر خانم همسایه خود. ظاهرا زندگیش هیچ برو برگردی نداشت. یک نواخت بود و بدون دردسر. آصد مهدی شوهرش آدم پیفیفی ساکتی بود که صبح اول از اون از منزلش میرفت بیرون و اول از آن غروب هم میومد منزل و همین و تنها چیزی که این روال یک نواخت رو به هم میزد این بود که منیر خانم زن آصد مهدی نونوا 9 ماه از سال رو آبستن بود. بابام از دست عنتره گربه ماما بزرگم و منیر خانم همسایمون حسابی کفری بود و خونشو میخورد و زیر لب میغرید و ساکت بود. زیرا جرأت نمیکرد به گربه ماما بزرگم از گل نازکتر بگه و از طرفی دیگه با آصد مهدی هم سلام علیک گرم و نرمی داشت و با یکدیگر چنان عق شده بودند که نگو و خجالت میکشید که او چیزی بگوید و عقیده داشت که سید خدا گناه داره. ولی با این وجود بابام صبح تا الی شام کشیک گربه ماما بزرگمو میکشید و تا چشمونو دور میدید 2-3 تا از آن تیپه های آدم قرکن تو پک و پهلوی عنتره میبست و گربه نهال کنم میچپید تو اتاق. آن وقت ناله نفرین ماما بزرگم سر و کله همه رو میخورد. بچه ها یا سید مهدی هم از قطع بابام بی نصیب نبودند. بیچاره منیر خانم تا چشمش به بابام میافتاد به بچه هاش اصرار میکرد که بغل عمو جان برن، ولی بچه ها سرتخ و اخمو زل میزدن تو چشم بابا. ما هرچه مادره میگفت عمو گله عمو خوبه انگار نه انگار. بابام با خنده لوس و زورکی که رو لبهاش قنچه میزد میرفت طرف بچه ها، ولی همین که به 2 قدمی اونا میرسید اونا میرفتن پشت مادرشون و قایم میشدن، انگار که واقعا سرسیاه دندون سفید اومده ببرشون. مادرشان همیشه نفرینشان میکرد که چرا بغل عموی به این خوبی نمیرن، ولی بچه ها حق داشتند و بابام اونچنان همشون رو مخفیانه چزونده بود که اصلا طرفش نمیرفتن. به محض اینکه دستش میرسید هیچ کدومشون از کتک بی نصیب نمیذاشت. به اغلب اونا مزه گوش پیچوندن های دردآور و پس گردنی های آدم گیج کنه بابامو چشیده بودن.
و تا وقتی منیر خانم یکی از اونا رو مجبور میکرد که حکماً بروند بغل بابام، هنوز تو بغل او جابجا نشده، مثل اینکه عقرب کاشان اونا رو گزیده باشه، گریه رو سر میدادن. ما هم وقت میفهمیدیم که بابام حتما با یک نیشگون جانانه کارشو کرده و زهرشو ریخته. تازه قیافه حق به جانب و بت مرده‌ای میگرفت و رو میکرد به منیر خانم و میگفت نه اینا با عمو جونشون خوب بشو نیستن. بعد با تأثیر حیله‌گرانه سر تکان میداد و آهی میکشید ادامه میداد واقعا که این عمو چقدر بدشانس. هی. این صحنه سازی به قدری ماهرانه بود که آن بیچاره ها یک توسری محکم هم از مادرشان میخوردن و عرقشان تمام منزل را پر میکرد. عشق‌بازی دم به ساعت عنتره گربه حشری ماما بزرگ با گربه های غریبی انجام وظیفه آسد مهدی و زنش بیشتر سر من خراب میشد و چند ماه آزگار از سال کارم این بود که بابام 4-5 گربه تو کیسه یا گونی میکرد و مینداخت رو پشتم و 10 شایم میذاشت کف دستم و یا علی مدد و میگفت دو بزن برو سر قبل آقا یا طرفای بازارچه سید اسماعیل و اونا رو ولشون کن. دفعه اولی که میخواستم این کار رو بکنم دل تو دلم نبود و هولکی تا در گونی رو وا کردم، یک دفعه 3-4 نفر از اهل محل انگار که کسی را پای دیوارشان گرفته باشن شیر دود کردن طرف و یکی از آنها گوشم را گرفت و دوتای دیگه دوباره گربه ها رو کردن تو کیسه با اردنگ و پس گردنی روانم کردن. دفعه دیگه هم گونی پاره بود و بچه گربه ها تمام پشتم رو پنجول کشیدن و تازه پس از تمام این حرف ها وقتی اونا رو توی تکه حمام خالی کردم بازم نتیجه ای نداد و هنوز عرقم خوش نشده بود که گربه ها سر و مر و گنده تو خانه ما پیدایشان شد و با احترامات فائقه نگاه های شوخ و مسخری به من و بابام انداختند و چپیدند تو اتاقها و دوباره همان گربه رقصانی ها و ونگ ها و پنجول کشیدن های تو پرده بود که بعد قربون صدقه های ماما بزرگم و دندون قروچه های بابام که زیر لب به ماما بزرگم فوش میداد و میگفت پدر سوخته گوشتش خاصیت گربه پروری داره. درد سر زاد و رود آسد مهدی هم کمتر از تخم و ترکه عنتره نبود. پنابر خدا یکی دوتا که نبودن، 6 تا بچه عین و برق بلا درست مثل یک جوخه از قشونی یأجوج و مأجوج، ریغونی و چوسی به نفسی، فسقلی و سرتخ و زبان دراز و آب زیر کاه. روزی 2-3 دفعه شیردود میکردن جلوی اتاق ما و با آن قدهای نیم وجبی و 6×4شان ارزندام میکردند و شیرم میکردند که با آنها طرف بشوم و دعوا را بندازم تا من حسابی کتک فت و فراوان از دستشون نوش جان کنم. اولا زود با اونا دست به یقه میشدم ولی بعدا با مادرم شرط کرده بودم که دیگر با آنها مرافعه نکنم. از آن به بعد هرچه آنها صدا میزدن اصلا از تو اتاق جم نمیخوردم. آنها هی جیغ و ویغ میکردند دست جمعی انگار که دسته شام غریبون را انداخته باشند دم میگرفتند. ترسو هو هو و بعدش میدویدند دور حیاط و هو میکشیدند زر اومد و قرم سبزی، زر اومد و قرم سبزی. خیلی که کری میخواندند خونم را میخورد و سر غیرت میآمدم و جست میزدم توی حیاط و آن وقت دعوا هر کرکی میشد و بزن راه میافتاد و انقدر توی سر و کول همدیگه میکوبیدیم و جیغ میکشیدیم که نزدیک ظهر مادرهای ما نیست که کارشان تمام شده بود میآمدند به هواداری ما و این دعوا و بگو مگو انقدر ادامه پیدا میکرد تا بابا و ماسد مهدی میآمدند و توپ و تشری میزدند و دوباره صبح از سر شروع میشد. آن سال پاییز دیگر پدرم میخواست تکلیف خودش را با زاغ و زوغ‌های آسد مهدی یکسره کند که یک دفعه زد و منیر خانم 3 قلو زایید که بیا و تماشا کن. انگار که آب افتاده باشد تو سوراخ بورچه. صبح تا الی شام در و همسایه می آمدند و می رفتند تا زاو را تماشا کنند و بعد دنگ و فنگی شد و رئیس برزن و معاون بلدیه آمدند و به پدر بچه ها جایزه دادند و کلی دردسرهای دیگر. تو همین هیر و ویر انترم 3 قلو زایید، رنگ برنگ و قاطی پاتی. رنگ سرشون عین گربه همسایه دست راستی بود و پایین تنشون عین گربه عطار سر گذر و دمشون مانند رنگ دم گربه نره دکان کله پاچه‌ای زیر بازارچه. بابام حالی شد که نگو.
بالاخره مادرم براش دلواپس شده. یک شب نشستن پای درد دل هم و مادرم گفت آخه چیه مرد اینقدر حرص و جوش میخوری؟ مرگ یه دفعه یا شیون یه دفعه. دندونی که اذیت میکنه آدم میکنی یا میندازه دور و خلاص. مادرم خبر نداشت که بابام از گربه های ماما بزرگم دل خونی دارد و تنها زاق و زوق آسد مهدی کلافش نکرده. آن شب قرار مدار گذاشتن که مادرم اول مزه دهان منیر خانم را بفهمد و موضوع را با او در میان بگذارد تا بابام بعداً قضیه را با آسد مهدی مشورت کند. فرداش وقتی مادرم این حرفها را به منیر خانم حالی کرد، منیر خانم انگار که یک کاسه ترشی خورده باشد صورتش را ور کشید و گفت واه واه، خدا به دور خفه شدم خواهرت دست این آسد مهدی جزه جگر زده. خدا کنه دل و رودش بالا بیاد، خستم کرده. شب و روز مثل کنه میچسبه به آدم و حول و بلای آب کمرشو داره. مادرم دوید تو حرفش آخه نزار اونقدر تنگ دلت بیفته خواهر. خانم آخه یه چیزی شما میشنوید. مردی که نه مسجد میره، نه تو قهوه خانه پاتوقشه، نه سرگرمی دیگه ای داره، میگید که خاک عالم به سرم. چی بگم؟ آخه همینو بلده که مثل هند جگرخوار بیاد تنگ دل من، مرده شورشو ببرم، میخواد 100 تا گدا گشته دورش بپلکن. شبش هم بابام تو پله‌های مسترا آسد مهدی رو گیر آورد و خیلی خودمونی بهش گفت آخه برادر فکر فردای بچه هارم بکن. باید یه چیزی برا فردات پسفت کنی. اگه حمید پس فردا جلوی تنور نونوایی سینت پخت و افتادی و ریق از دماغت بیرون اومد، جواب این بچه های سه دولاد پیغمبر رو کی میده؟ آسد مهدی مفلوک و فزرتی تو خودش قایم شده بود. تخم چشمش تو کبودی دوروبر چشمش دو میزد. چند تا سرفه خوش کرد و بعد خلط سینش اندازه کاسه قیب خوری انداخت کنج دیوار موال و یواشکی پچ پچ کرد. برادر دست رو دلم نزار که داغم تازه میشه. چه کنم؟ تو یه راهی پیش پام بذار. آخه مرد که دست خودش نیست. آخه یه چیزای دیگه هم هست. بابام خیلی نرم توپید بهش این چه حرفیه مرد؟ آدم باید خودش نگر داره، جربزه داشته باشه. آسد مهدی سری تکان داد و ناله ای کرد. میدونی بالاخره باید یه طول سر ضعیفه رو شیره مالید دیگه. نه گردشی، نه تفریحی، نه شابد و لزیمی، نه رخت و لباسی، نه مهمونی و ریخت و پاشی. میدونی اینجور چیزا خرج داره. باید یه طور دلش خوش باشه دیگه. بابا مایوسانه سری تکان داد. پس حالا هم نمیخوای فکر این چیزا باشی. آسد مهدی انگار گریهش گرفته باشه آستر جیباشو بیرون آورد و لب و لوچه ای اومد که ای میبینی برادر، خدا تو اون دنیا خدیجه سیاه دلاک حمام قبله را عاقبت بخیر کنه و روزی 50,000 سال یه لنگ پا ازش بازخواست نکنه که بالاخره او راهی پیش پای بابام گذاشت و ما را از شر انتره راحت کرد و خانه ما از یک فوج گربه ونگ ونگی و چند تا گربه نر پاچه برباریده که رو هر نوبت می گرفتن خالی کرد. یک روز که پدرم جانش به لبش رسیده بود و طاقتش تاق شده بود با خدیجه دلاک صحبت و مصلحت کرد. آن وقت خدیجه سیاه گفت اینو میگی؟ به، مثل آب خوردنه. آخه این گربه ها یه وقتایی از سال هوایی میشن، تموم جونشون میخواره، بیشتر همونجای خاک به سریشون. اگه تازه خیلی سرشون بالا آورده باشن هی خودشون میمالن به دیفال و رو قالی خرت و خرت میکنن، بعد میدوان رو پشت بوم ولی میدونم چی کارشون کنم. آن روز عصر که خدیجه دلاک میخواست انتره را از خارش بندازه یک از روزهای پاییزی بود. سوز جلبی میآمد که نگو. انگار میخواست تن آدم رو سوراخ کنه. دست تو آب میذاشتی تن آدم ریس میافتاد. به خدیجه دلاک خبر دادیم که انتره دوباره خوشخوشانش شده و اونم فلفور خودش رسون خونه و با 2 تا جس انتره رو گرفت و پس گردنش چسبید و یهو فرو کردش تو آب سرد حوض.
گربه تقلا کرد که خودش را از آب بکشد بیرون، ولی خدیجه دلاک ولکنه پس گردنش نبود و 4-5 تا سقلمه زد تو پک و پهلوش تا عنتره از تقلا افتاد. ماما بزرگم از ترس بابام تو ایوون موند و انگار که شاش داشته باشه این پا اون پا میکرد و نچ نچ میکرد و معلوم بود که مثل روغن مایتابه به جلز و ولز افتاده، از رو درواسی بابام لال شده. اون ورترش بابام مرتب سبیلش میجوید و حز کرد و آسیب مهدی و منیر خانم زنش با حیرت هنرنمایی خدیجه دلاک رو تماشا میکرد. خدیجه سیاه 5-6 دقیقه همینطور عنتره رو تو آب سرد نگه داشت و بعد ولش کرد. عنتره عین موش آب کشیده خودش رو رسون کنار دیوار، انگار که از نار رفته باشه، بی حال و بی رمق سر خورد تو زیر زمین. انگار نه انگار. بابام همونطور که میخندید یه 2 تومانی نو از لای پاکت جیب بغلش در آورد و داد به دست خدیجه سیاه. اونم به اندازه یه کتاب دعا برای بابام دعا ثنا خوند و بعد گفت چند دفعه اینطوری باش بکنید دیگه جوش و جلا میافتی و عادت میکنی و نمیره زیر گربه های نره دیگه. بعدش 2 تومانی رو گره زد گوشه چارقدش و راه افتاد و رفت. و تازه سرکله آسد مهدی پیدا شد به کنجکاوی و اومد طرف بابام که قضیه عنتره چی بود و بابام شروع کرد که جریان رو به اون حالی کنه. یه شب از شبهای زمستون همه ما دور منقل پر از آتیش چرت میزدیم. حرارت داغ آتش به آدم میچسبید و خواب گرم و نرمی داشت، با پلکام بازی میکرد. مادرم داشت جورابها رو بسله پینه میکرد و بابام رفته بود تا عالم کتاب محبوب القلوب. مامان بزرگم مثل همیشه چرت میزد که یک دفعه مادرم سرش رو بالا آورد. طوری نیمرخ صورتش تا طرف پنجره گرفت که انگار چیزی به صورتش خورده. ما همه شکورمون داشت و او با دلواپسی به بابام گفت میشنافی؟ بابام با بیخیالی پرسید چی رو؟ این دفعه مادرم با نگرانی ادامه داد انگار تو حیات خبریه. دلم هوری پایین ریخت، رنگ از روم پرید. همونطور که کنار منقل نشسته بودم تنم شروع کرد به لرزیدن. بابام یه لحظه این پا پا شد و بعد پوستینش رو انداخت رو دوشش و بلند شد رفت طرف در اتاق. پشتش مادرم لامپ آمریکایی رو برداشت و راه افتاد. با اینکه میترسیدم دویدم دنبالشون. پدرم آهسته در اتاق باز کرد و تو تاریکی حیاط خیره شد و مادرم خودش رو رسوند کنارش و چراغ لامپا رو به اندازه درازی دستش جلوتر خودش گرفت. از تو حیاط در هم و بر هم صداهایی به گوش می‌رسید. مثلا پچ‌پچ 2 تا آدم و شلپ شلوپ با آب. باد سردی می آمد و نوک بینی آدم رو می سوزند. مادرم باز هم جلوتر رفت و وقتی چشمشم به تاریکی عادت کرد ستایی خشکمان زد. پچ پچ آسد مهدی و زنش به گوش می رسید. آسد مهدی یه شال گردن کلوف بسته بود دور سینه و گردنش و زنش هم 2 تا چادر به خودش پیچانده بود و دوتایی رفته بودن توی حوض و لباسهایشان تا بالای شکمشان جمع کردی و 2 دستی گرفته بودن و پایین ترشان کاملا توی آب سرد. و عین اون مادر مرده ها بر ما را تماشا میکردن. بابام سری تکان داد و گفت بله مثل اینکه این دفعه 2 تاییشون تصمیمشون جدیه. آذر 1338